Но ведь ты знаешь сам, что люблю только тебя. Ты не забывай меня, прошу тебя, любя. И в это او از کمترین آوازخوان‌هایی است که می‌تواند درباره زندگی شخصی خود هم بدون پرده صحبت کند. سال پیش با افتخار میگفت شوهرش نظامی است و دوست می‌دارد فیروزه هم بیشتر در لباس نظامی باشد. Ты не забывай меня, прошу тебя. یک مدت هم فیروزه ایمیجش را به این شکل تغییر داد، اما امسال از پیش این آوازخوان در زندگی به قبل گربه سیاه گذشت. کمتر از در زندگیم سیاهی دیدم، از شوهرم جدا شدم و میخاطر یک کمتر روزی وزبین بود و میخواستم یک چرا قید کنم که خیلی همه در زندگی شخصی خود این چیز رو دارد. ما صنعتکاران هم خیلی هستیم که ما باید همه پروبلم‌های خود رو پشت پرده کنیم و یک چیز خوبی سرودای خوب کتی، یک چیزای ماتریالای خوب کتی فقط پیش مردم برآمده خدمتی مردم دا باشیم و در خدمت وطن باشیم. Tifli giryonim ayasma Khabnene bas bas jonasma. سال 2017 تنها موند ولی باز هم ناامید نیست. اکنون بیشتر در محفل‌ها دخترش همراهش است. ضمناً سال پیش در وصف اسماء خردسال خود سرود خواند، اما حالا در برش یک دختری قدرس است. دخترک من شخزوده دوگانه من است و دستیارک من است. هر جا که بوی می روم هیچکی باور نمی کند که دختری من است. شکست در زندگی آوازخوان را نشکست. او در سال نو یک جشن خاص دارد. در سال نو 10 سالگی سرآیندگیم را جشن میگیرم، قید میکنم و یک کرناول شوی خوب میگذرانم بهر خودم و 10 تا سرودی نوی تازه رو پیشکش میکنم بهر مخلصان عزیزم و تمام صنعتکاران رو اینجا دعوت میکنم. در شبکه‌های اجتماعی فیروزه را این 2 سال گذشته یک صحبتش با زبان روسی معروف کرد. انیخترش یک اشتباهش، ولی خودش پروای گفتگوزار و خنده ها رو ندارد. ما روس نیستیم، ما تاجیک هستیم. ممکن یک چیز در خطا گرفتگی باشد وقتی سراسیمگی حرف زدنی من ده. نیکی من بسیار از این چیز نمیرنجمم، فکر این چیز رو هم نمیکنم. باور کنید. با آنهایی که به روسیدانی او خندیدند، فیروزه باز هم با زبان روسی پاسخ می‌دهد. بسیار سخن‌های پست و بلند زدن، نیکی من به این چیز نگاه نکرده باز گفتم که چرن پیار توژه پیار. поэтому اینم برای ما یک پیار بپول شد. در سالهای نزدیک عائله‌دار شدن نمیخواهد. باور کنید دل شکسته شدم به حد و به خاطر نمیخواهم حالون با هیچ کس عائله‌دار شوم. خیلی در آینده هیچ چیز نمیگویم، نمیتونم یگون چیز رو من از کفالتیمو وای من نگذارد. میگوید عشق او حالا فقط 2 دختر است.